یه رمان فارسی میخوام بهت معرفی بکنم که هم توصیفای معرکه‌ای داره، هم خوفناکه، هم این که برای اینکه تمامش کنی یه شب تا صبح حداقل بیدار میمونی. مشتاق شدی؟ این ویدیو رو تا آخر تماشا کن. سلام، من سایه هستم و اینجا چنل با من مطالعه کنه، چنلی که توش کتاب معرفی و نقد و بررسی میکنم. اگر به اینجور موضوعات علاقه‌مند هستین، چنل رو سابسکرایب و اون زنگوله رو فعال کنین تا از پست ها و ویدیوهای جدید مطلع بشین. کتابی که توی این ویدیو میخوام به شما معرفی کنم اسمش هست آواز کشتگان، اثر رضا براهنی. این کتاب 520 صفحه است. همونطور که میبینین چاپیش توی بازار وجود داره. کتاب نایابی نیست. اگر هم بخواین توی اپلیکیشن تاقچه و فیدیبو و کتابراه میتونین به این کتاب دسترسی داشته باشین. اگر عضو طرح بی‌نهایت در تاقچه باشین، این کتاب اونجا برای شما به صورت رایگان در دسترس خواهد بود. رضا براهنی شاعر، نویسنده و منتقد ادبی سرشناس ولی در این حال جنجال برانگیزه. بیشتر حواشی و جنجال‌هایی که در رابطه با این نویسنده وجود داره، صحبتاش ضد استبداد سیاسی و مشخصاً ضد حکومت پهلویه. ایشون زمان شاه تجربه زندان و شکنجه شدن رو داشته و بارها در مورد این تجربیاتش صحبت کرده. در واقع بخش وسیعی از آثارشون، اهم از رمان و شعر یا صحبت‌هایی که جای مختلف دارن انجام میدن، در مورد شکنجه‌هایی که توی دوران ستمشاهی ایشون تجربه کردن یا شاهدش بودن. این کتاب هم بی ارتباط به اون اتفاقات نیست. سال 52-53 نوشته شده، ولی وقتی که میخوندمش حس میکردم جامعه امروز ایرانه. از همه نظر، از اون بحث توصیف حوادثی که توی دانشگاه و توی زندان‌ها رخ میده، هم از این جهت که توی جامعه چه تفکر و دیدگاه‌هایی وجود داره، توی جامعه چه گاردی وجود داره، چه دیدی وجود داره نسبت به زندانیان سیاسی، حالا چه اونایی که در بند هستن، چه اونایی که از بند آزاد شدن، حالا موقتاً یا حبسشون تموم شده یا هر چیزی، و تو جامعه اتفاقاً این افراد رو نمیپذیره، باشون کنار نمیاد و اون حسر و تنهایی و انزوای زندانی سیاسی در واقع بعد از حبسشه، نه زمانی که داخل زندانه. خیلی شوکه کننده و جالب بود و در این حال فکر میکردم که هنوز داره جامعه امروز ایران رو توصیف میکنه. داستان مرتبط با زندان، شکنجه، تبعید، اعدام، مبارزه با استبداد، جنبش‌های دانشجویی و اتفاقات و موضوعاتی از این دست هست. تجربه شخصی من از این کتاب یه سری تجربیات متضاد بود. از یک طرف خب می‌بینیم که خب کتاب کوچیکی نیست، برخلاف چاه به چاه که اصلا کلاً اینقدر بود ضخامتش. این کتاب 520 صفحه است. از نظر حوادثی که توی این کتاب رخ میده و داستان، خب این کتاب یه جورایی پخته تر هست نسبت به چاه به چاه. این حسن رو نسبت به اون یکی کتاب داره. توصیف ها واقعا معرکه است، یعنی قشنگ توی اون فضای ذهنی شما قرار میگیرید. توصیف های نویسنده فوق‌العاده معرکن و بهترین بخش توصیف این کتاب مرگ صداقت بود که اصلا کرک و پر آدم میریخت از خوندنش. اما یه سری ویژگی‌های دیگه هم این کتاب داره. این کتاب همانند چاه به چاه یه ویژگی منفی برجسته از نظر من داره و اونم اینه که دیالوگ ها خیلی مصنوعی هستن، خیلی اگزاجره هستن، خیلی اغراق‌آمیز هستن. آدمای نرمال، آدمای معمولی این شکلی با هم دیگه حرف نمیزنن. اون جریان سیال ذهن از این فکر میره تو اون فکر، اصلا یهو از وسط انفرادی میریم تو خاطرات کودکی، بعد میریم توی خاطرات زندان دفعه اول و یه جاهایی اصلا ممکنه قاطی کنیم که اینجا الان کجای داستانه و تمرکز زیادی میطلبید. خب از این جهت این کتاب خیلی خوب و قوی بود. خود درگیری یا چیزایی که توی ذهن نویسنده میگذره، تو ذهن بیننده میگذره رو نویسنده خوب بیان کرده، ولی باز دارم میبینم تو بحث حالا دیالوگ ها شاید اونقدر که باید و شاید ظرافت به خرج نداده. این نکته منفی در مورد داستان بود. یک ویژگی مثبت دیگه این کتاب پایان شوکه کنندشه. شما نمیتونستین حدس بزنین که با این شرایط تو این موقعیت کتاب به پایان برسه و اینش خیلی برای من جالب بود.
اولین نکته جالب در مورد این کتاب برای من اسم کتابه. آواز کشتگان. این اسم از کجا میاد؟ از یک شعر که براتون میخونم. عاشقان کشتگان معشوقند، بر نیاید ز کشتگان آواز. خب حالا توی این شعر عاشقان کسانی هستند که برای مبارزه در راه آزادی، کسانی که خواهان آزادی هستند، کسانی که ضد استبداد هستند، عاشقان به این گروه اشاره داره. سر یه سری اتفاقاتی که میفته، محمود شخصیت اصلی داستان تصمیم میگیره که بشه آواز کشتگان. یعنی چی؟ اون کسانی که حالا زندان رفتن، کشته شدن، شکنجه شدن، حالا محمود این اطلاعات رو داره گردآوری میکنه یا شاهدش بوده، میخواد بیاد و صدای اون کشته شدگان باشه، آواز آن کشتگان باشه که هویتشون مشخص باشه، صداشون به دنیا برسه. این فلسفه اسم کتاب بود و یه جورایی کل موضوع داستان رو هم داره بیان میکنه. واقعا دوست داشتم، برای من جالب بود. دوست دارم این یه تیکه که مربوط به اسم کتابه رو از روش براتون بخونم. تو آواز کشتگان شدی، هر اتفاقی که در آینده بیفتد، تو نباشی، من نباشم و از عوض شود و بخواهند تو باشی و به تو افتخار کنند و یا حتی تو خودت هم از بین بروی یا یک نفر از روی عصبانیت، حسادت، وقاحت، تنگ نظری تو را بردارد و به قول خودت بگذارد سینه دیوار، باز هم یک چیز را نمیتوانند تغییر بدهند. در زمانی که همه ساکت بودند، بیان که تظاهر به داد و فریاد کنی، نشستی و کار شرافتمندانه کردی. من خوشحالم که من و تو صاحب خانه، زندگی مجلل، پول، سفرهای پرزرق و برق نبودیم. با زنها و مردهای خوشگل پولدار رفت و آمد نداشتیم. یکی از نکته‌های جالب این کتاب اشاره مکرر به نام ثابتیه. ثابتی همون پرویز ثابتیه، کسی که الان خارج از ایرانه و در واقع رئیس ساواک بوده. در این کتاب به نام پرویز ثابتی بارها اشاره میشه. محیط زندان، محیط سلول و شکنجه ها و بعضاً تهدید به تجاوزها، خود آزار جنسی و تجاوزها توصیف میشن. اگر مشکل روحی دارید یا تجربه بد قبلی دارید، شاید خوندن این کتاب برای شما مناسب نباشه. توی این کتاب خب همانند کتاب قبلی گرچه فحش ها سانسور شدن، ولی متوجه میشین که اینجا یک فحشی وجود داره. در کل کتاب بسیار جالبی بود. با توجه به شرایطی که داریم توش زندگی میکنیم، واقعا حس همزادپنداری شدیدی به این کتاب داشتم. یه خلاصه کوتاه از موضوع کتاب بدم بدون اینکه داستان اسپویل بشه. محمود شریفی استاد دانشگاه و یه روشنفکریه، مخالف و منتقد رژیم ستمشاهیه. این فرد از یک خانواده فقیر و ضعیف روستایی میاد، انواع تبعیض‌های زبانی، نژادی، اقتصادی و سیاسی رو تجربه کرده، فقر رو تجربه کرده. یه جوری به نظر میاد که خود براهنی بیشتر در مورد تجربه خودش توی این کتاب نوشته باشه. اون اوایل کتاب داستان جالب شروع میشه، بعد یک بازه زمانی شما در تاریکی و در یک حالتی که نمیفهمین درست چه اتفاقی داره میفته و حتی یه جوری کسل کننده، دائم دارید استرس میگیرید ولی نمیدونین این استرس برای چیه. اما به نیمه کتاب که میرسین تا پایان، این مسئله برطرف میشه. تازه با لایه‌های مختلف اتفاقات آشنا میشین و متوجه میشین که اون اتفاقاتی که پشت سر گذاشته بودین، اون استرس ها برای چی بوده. اینش برای من خیلی جالب و برای همین گفتم این کتاب کتابی که میتونه شما شب تا صبح برای خوندنش بیدار نگه داره، چون نیمه دوم کتاب عملاً انقدر پیوستگی حوادث بالاست که اصلاً نمیتونید کتاب رو بذارید کنار. خلاصه این که به نظر من این کتاب ارزش یک بار خوندن رو داره. امیدوارم که از این معرفی کتاب لذت برده باشید. اگر این کتاب رو خوندین ممنون میشم که نظراتتون رو در قسمت کامنت ها برای من بنویسین. با لایک، کامنت و سابسکرایب میتونین از من حمایت کنین. حمایت های شما کمک میکنه تا من ویدیوهای بعدی رو با کیفیت خیلی بهتری بسازم. ممنون که تا اینجای ویدیو با من همراه بودید. روز خوبی داشته باشید.